چطورین؟ چه خبرها؟ خیلی خوش اومدید به ویدیوی دیگه. همونطوری که از کاور ویدیو پیداست من یک کمد درست کردم. کمدو خیلی وقت پیش ذهنم بود که مثلا بیارم خونم. خود کمدو که یعنی درست نکردم، کمدو ریمادلش کردم. اون یه کمد خیلی قدیمی بود با 2 تا کشو پایین و بالاش هم در بود. چرا تصمیم گرفتم این کمدو درست کنم و بیارم خونمون؟ چون که امید کشو داشت بر لباساش و ناراضی بود از اینکه چرا لباسای من توی کشوش خیلی چروک میشه. بعد رفت برای خودش رگال خرید که گذاشتیم وسط اتاق و از اونجایی که حالا نمیدونم اگه منو بشناسید میدونید که من اصلا خوشم نمیاد یه چیزی توی دید باشه. من شلختگی و اینا رو زیاد دوستم همه چی یه جایی داشته باشه برای خودش. رگاله رو اینجا گذاشته بود علاوه بر اینکه لباساش رو که آویزون نمیکرد همه تو کشو مونده بود. من خودم چند تاش آویزون کرده بودم که مثلا بیرونم میومد اینطوری مینداخت روی رگال و خیلی اتاق شلخته تر دیده میشد. من این کمدو خیلی وقت پیش بود که تو ذهنم بود بیارم، بعد که این جریانات پیش اومد و کشورمون تو حالت نابسامانی بود دیگه کاراشو نکردم. با اینکه دستگیرشو خریدم، رنگشو رفتم خریدم، همه کاراشو کرده بودم، ولی نرفتم که درستش کنم چون اصلا هیچ دل و دماغی نداشتم برای درست کردن این کمد. بعد از اینکه این جریانات تموم شد من دست به کار شدم. چند روز بعدش رفتم و شروع کردم به درست کردن کمد. خودتون میدونید که من خیلی از وسایل خونمو خودم درست کردم. وسایل چوبی که درست کردم کمک داشتم بعضی وقتا، ولی این سری خیلی پدرم و کمکیاش به من کمک کردن. منم خب خودم خیلی کار میکردم ولی خیلی کمک داشتم. 3 روزه جمع شد کارا. چوباشو میخواستم از انزلی بخرم، اینجا پیدا نکردم. قاب بندی میکنن کمدو، اونا رو بهش میگن زهوار که من خودم تازه فهمیدم اسمش زهواره چون دنبالش بودم تو گوگل کردم فهمیدم که اسمش زهواره. سرچ کردم تو گوگل زهوار چوبی که میخواستم اینترنتی بخرم یعنی از سایت بخرم، ولی اون مدلی که من میخواستم اون نداشتم. یه پیج اینستاگرام پیدا کردم زهوار چوبی رو بهشون سفارش دادم. تراژشو درآوردم بهشون گفتم تعداد میخوام چون گفتن 2 متر و 80 طولشون برای من فرستادن که حدودا 1 خورده پول چوبا شد. رنگش هم 600 خورده تا 800 شد فکر میکنم. هزینه دستگیراشم 2 تومن شد که کلا با هم دیگه 5 تومن تموم شد. تا پایه چوبی هم راستی سفارش دادم به جای زهوارا. بذارید از اینجا شروع کنم که اول من چوبا رو رازه‌هاشو زدم و فارسی بر باید میکردم. برای فارسی بر شدم بهتره که این کار رو بسپارید به کاردون ولی من خودم انجام دادم. کار اشتباهی بود. اندازه‌اشو بعد میدادم بیرون برای من فارسی بر میکردم چون که خودم فارسی بر کردم و خیلی کج کله شد چون ما دستگاه خاصی نداریم که اونجا یا با اره دستی بعد انجام میدادیم و یه دونه دستگاه سنگبر بود فکر کنم. خیلی کج کله اصلا میبرید. در آخر تونستیم با بتونه اینا رو با هم دیگه مچش کنیم، ولی اگه از اول میدادم بیرون و من فارسی بر میکرد خیلی کارم تمیزتر در میومد و خیلی کارم راحت تر میشد در اصل. همونطور که میبینید در آخر همه رو که بریدیم، چه قاب بیرونی و چه قاب داخلی شو اول چیدم ببینم کدوم به کدوم میخوره، چون میگم فارسی برش یه ذره کج و کله بود. مجبور بودم اول بچینم کامل که ببینم کدوم با کدوم بیشتر مچه. پیش هم دیگه گذاشتم و بعد از اینکه کامل چیدم پشتشون رو چسب چوب زدم، چسبوندم و همون لحظه میخ بادی زدم بهشون که این فیکس بشه. خب فعلا اینا رو زدیم، بقیهش کنیم برای فردا بتونو سنباده و اگه وقت کنم رنگ. حالا پایه هاشم اینطوری درست کردیم گفتم یه ذره ارتفاع داشته باشه که میزنیم اینطوری 2 تا از این هلالیاش بمونه بیرون.
بعد از اینکه کامل تموم شد فرداش بتونه کارش رو انجام دادم. اونم راستش رنگکار بیشتر زحمتش رو کشید، چون که اونجا بود و پدرم بهش گفت و زحمتش رو کشید و اومد بتونه هاشو زد. بتونه سنگی هم زدم. بعد از اینکه خوش شد سنباده کشی رو انجام دادیم. سنباده کشیش که تموم شد رفتم سراغ رنگ روغن، رنگ آستر بهش میگن، که رنگ سفید بود. اولش خواستیم با قلتک انجام بدیم ولی گفتیم بذار با پیستول انجام بدیم. پیستول رنگکار اونجا بود ولی خیلی تمیز در نیامد، یه جاهای شوره کرد چون اولین بارمون بود داشتیم کار میکردیم و هر کی یه قسمتشو گرفت. یکی گفت من قبلا رنگکاری انجام میداده، کار رنگ انجام میدادم. یکی که بابام بود گفتش منم میتونم انجام یک کوچولو شوره کرد. با قلتک سعی کردیم که اون شوره ها رو درستش کنیم، ولی اگه شما پیستول نداری میتونید با قلتک انجام بدید. و یه روز کامل طول کشید که این خوشه. بعد از اینکه خوش شد دیگه رفتیم سراغ رنگ اصلی که اونم رنگکار انجام داد که بازم دستش درد نکنه، که خیلی تمیز شد. خیلی اصلا شوره‌ای در کار نبود، یه خیلی حرفه‌ای. اصلا فکرشو نمی‌کردم که این کمدمو بخواد رنگکار رنگ کنه. و در آخر دستگیره هاشو خودم انجام دادم. یه الگو کشیدم برای دستگیره، برای کشوها که همون میونه کاغذ پهن کردم و اندازه داخلی کشو رو در آوردم و علامت دادم که کجا میخوام دستگیره باشه. علامتاشو زدم چسبوندم به خود کشو، جای سوراخاش معلوم بود و دستگیره هاشم بس کردم و این شد از کمد من که خیلی دوستش دارم. رنگش هم زرد کره‌ای، رنگ سال، نه به خاطر اینکه رنگ سال باشه راستش زرد کره‌ای درست کردم. میخواستم قرمزش کنم این کمدو ولی خیلی دوست داشتم که توی اتاقم یه رنگی بیاد. البته رنگ زرد و سبز داشتم ولی بعدش پشیمون شدم. راستش گفتم نکنه بعد پشیمون شدم. سبز میخواستم بدم، سبزم دوست نداشتم زیاد چون احساس کردم سبز اتاق منو یه ذره خفه میکنه. گفتم زرد یه رنگیه که روح میبخشه، احساس میکنم یه رنگ خیلی شادیه، به خاطر همون دیگه زرد کردم. چند وقت پیشم تولدش بود و به امی گفتم اینم کادوی تولدت و قبول نکرد. یه دونه لباسم براش خریدم دیگه. گفتم ببین دیگه خیلی میشه کادوی تولد. اینو یادم رفت بگم که اتاق ویهان رو تغییرش دادم. اون کشوهایی که تو اتاق خودمون بود خودم درست کرده بودم دیگه. اونم لینکشو میذارم اینجا، اگه خواستید میتونید برید ببینید که اونو چه شکلی درست کردم. یه دیسکریپشن هم لینکشو میذارم. پارچه کار کردم و چوب اضافه کردم برای اون، دستگیرهاشو عوض کردم و اینا. اونم کامل یه ویدیو مجزا دارم براش. کجا بذارم اتاق ویهانو؟ بالاخره من باید جابجا کنم. ماشینش که برای بچگیش بود، موتورش اینا رو دیگه نمیخوایم. گفتم اینا رو میبرم و اتاقشو که جابجا کردم این کشوها رو میذارم تو اتاقش و اونجا استفاده میکنم. حالا فیلم قبل و بعدش رو میذارم که چه شکلی بود اتاقش و چه شکلی شد، که کشوهاشو گذاشتم اینجا و خیلی راضیم دارم و خیلی هم به تم اتاقش میاد، چون همونطور که میدونید، شادم نمیدونید، تحریر ویهان خودم درست کردم. پارچه کشی کردم کلشو و کلا تغییرش دادم. مثلا یه شکل دیگه بود، سریر خیلی قدیمی حالت پنجره توری بود. چون این درامورم پارچه کشی داره وسط کار خیلی به هم دیگه میام. بعد چون به اتاقش هم میومد دیگه بختم خیلی راضیم که این کشوها رو گذاشتم تو اتاقش. همین حالا با هم بریم کم کم اتاقش رو بچینیم. البته که باید برم آویزه لباس بخرم چون آویزه لباسش کمه. کمدش رو بچینیم ببینیم چه شکلی میشه.
حالا میخوام این کشو رو کشوی جواهرات بکنم، یعنی تقسیم بندی بکنم توشو. زیورالات جواهرات نمیشه گفت. توی اون دراورم هم داشتم یه همچین چیزی، میخوام اونو بیارم داخل این. الان دوستم قشنگترش کنم، یکم باثبات‌تر بشه. حالا میرم اونو بهتون نشون میدم و میگم که میخوام چیکار کنم. این کشو زیورالات منه. ببینید اینا رو قبلا خودم درست کردم، خط گذاشتم، این رنگیاشو گذاشتم برای دستبند. برای تقسیم بندیشم از این فوما استفاده کردم که اینجاشو با دست چوب خوندم گذاشتم اینجا. وقتی اینطوری میذاری کامل اینجا معلوم نیست. میخوام حالا همین کارو برای اون کشو انجام بدم، فقط یکم تفاوت داره که با هم میبینیم چه شکلی میخوام درستش کنم. خراب شده میبینید جای انگشترها. یه مدل دیگه درست کنم. گوشواره هم این شکلی بود. برای گوشواره تصمیم نگرفتم که چیکار کنم، اینکه مثلا گوشواره رو بزنیم بعد اینطوری بذاری. نمیدونم. دیدید که جو من دو رنگ پارچه داشتم که یه دونه‌شو برای ساعت و اینا استفاده کردم و یه دونه‌شو برای دستبند. دقیقاً از اون دو رنگ یه ذره پررنگ‌تر پارچه جیل داشتم که خیلی خورده تیکه‌هاش. نمیتونم برای کف خود کشو از این استفاده کنم، ولی این چون یه تیکه بود، یه 70 سانتی داشتم، از این میتونم استفاده کنم. اینم شیشا هست برای اینکه با کاتر میخوام فوم بورد رو ببرم. این فوم بورد برای تقسیم بندی داخل کشو چسب چوب احتیاج داریم برای اینکه چرا بخوایم بچسبونیم داخل کشو. اینو چند روز پیش رفتم خریدم از قنادی. بخوام این چسب چوب رو بچسبونم قشنگ اینو بکشم روش. قیچی، قلم برای زدن چسب چوب، چسبای مختلف آوردم که ببینم کدومشون میتونم استفاده کنم. متر، چسب دورلو، دقیقه جراحی، خطکش و چسب حرارتی. میگیم که شروع کنیم. من این پارچه رو بریدم. این دوتا که برای این دو سمت اینطوری باید بیاد، این هم برای اینجا. خب این برای این لوهای کشوه. ببین من میخوام لبه های کارو چون کسام تمیز در بیاد و این از این حالت ریشی در بیاد، مثلا نیم سانتا میکنم به سمت داخل میدوزم. اگه شما طولش رو بیشتر بگیرید میتونید زانفیکس هم بزنید و اینطوری بچسبونید با زانفیکس، ولی برای من چون طولش کم گرفتم با زانفیکس هم قشنگتر میشد چون هیچ دوختی نمیومد، ولی الان من باید دوخ برم روش. کوچولو رقیق بشه. حالا تا آبش یکم زیاد بخونم اشکال نداره. فقط بالاشو دوختم، دو سمتشو ندوختم چون میخواد بره زیر. من اینو چسبشو زدم. چسب چوب خوش بشه فکر کنم که لکاش بره. اینجا سردیفیه، بعد این مرکز میشه، اینجا هم دو ردیفی. اینجا رو میخوام بذارم برای جای انگشتر با این قسمت. اینجا هم که جای دستبند، اینجا هم ساعت. جای انگشتر
کارتونا رو داشتم جای گوشواره درست کنم بر تو کشو. اینا برای پهلوه. بعد میخوام یه کاری کنم اینا بره داخلش. فقط مونده اینا رو سوراخ کنم که جای گوشواره در بیارم. من این کشو رو تمومش کردم برای که با هم بشیریمش. بالاخره این کشم تموم شد، این کمد تموم شد، خیالم راحت شد، ویدیوش تموم شد و میتونم دیگرتون بذارم. عاشق این کشو شدم، مخصوصا قسمت گوشواره هاش، چون توی یکی کشو هم که درست کرده بودم تقریبا همه اینا بود. خب اینا که میدونید از قبل درست کرده بودم، حالا شانسی کاش جیلش هم داشتم، ولی جای گوشواره‌اش واقعا عالی شد. به خودم افتخار میکنم، جدی میگم خیلی خوشم اومد. من کلا میدونم چیزی نمیندازم حالا گوشواره و اینا، مخصوصا چون گوش ما هم کوچولو زخم میشه. مثلا مهمونی هم میخوام برم مثلا یادم میره، ولی اینطوری که دیگه چیدم میدونم چیا دارم و چیا ندارم. مثلا خیلیاشو یادم رفته بود که دارم، چون توی جا بودم نگاه نمیکردم. دیگه اینطوری عالی شد. شما هم حتما درست کنید اینو. اگه یه همچین کشویی دارید که حالا داخلش چیزی نیست بذارید، یا اگه میتونید خالی کنید یه همچین کشویی حتما بر خودتون درست کنید، چون وقتی جلوی چشم باشه زیورالاتتون میخواید برید بیرون دیگه نمیمونید که حالا چی و با چی ست کنم. اینم از کمدمون. ارتفاعی که این چوبام چون خودمون زدیم خیلی اتفاقی اندازه دقیقاً قد لباسای امید شد و خیلی خوشحالم. اینجا هم که لباسای ست و ورزشیشو گذاشتم و اینم که همین. امیدوارم که خیلی خوشتون اومده باشه از این ویدیو و توی ویدیو بعدی میبینمتون.